طرز تهیه مرغ ناردونی، خوشمزه ترین مرغ اناری شب یلدا. سلام به دوستان عزیزم، بریم که با هم یه غذای خوشمزه دیگه درست کنیم. مواد لازم: پیاز 2 عدد، 2 تا پیاز بزرگ ریز میکنیم طوری که کاملا خرد نگینی بشه. دوستان عزیزم، این غذا هرچه پیازش بیشتر بشه خوشمزه تره. بعد از اینکه پیازامون رو ریز کردیم داخل تابمون مقدار روغن میریزیم و ران مرغمون رو داخل تابمون سرخ میکنیم که در اینجا ران مرغ من 2 تا استفاده کردم. میکنیم تا هر دو طرف کامل سرخ بشن. زمانی که سرخ شدن مرغامون رو از تابمون خارج میکنیم. بچه من دستم سوخته بود، نمیتونستم مرغای به این بزرگی رو بلند کنم. بعد از اینکه مرغامون رو خارج کردیم نوبت پیازامونه. پیاز خرد شده‌مونم سرخ میکنیم طوری که رنگش تغییر بکنه و طلایی بشه. حالا ادویه هامون مثل زردچوبه 1 قاشق غذاخوری و فلفل نصف قاشق غذاخوری اضافه میکنیم و مجدد هم میزنیم. برای خوشمزگی بیشترش از رب گوجه فرنگی به اندازه 1 قاشق استفاده میکنیم که هم خوش طعم‌ترش میکنه و هم جذابتر و زیباتر. و برای لعاب بیشتر از گردو استفاده میکنیم. گردومونم 5 عدد. کمی که تفت دادیمش رب انار به اندازه 2 قاشق اضافه میکنیم. دوستان عزیزم دقت کنید که حرارت بسیار کم باشه و مدت زمان تفت دادن خیلی کوتاه باشه که رب انارمون نسوزه. بعد از اینکه تفت کوتاهی دادیم 2 پیمانه آب انار اضافه میکنیم. دوستان عزیزم با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشین که من انگیزه بیشتری بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. نمک نصف قاشق چای خوری. حالا مرغای سرخ شده‌مون رو به مایمون اضافه میکنیم و بعد از اینکه هر 2 مرغ اضافه شدن به اندازه 2 لیوان آب جوش به مخلوطمون اضافه میکنیم. درب تابه رو میبندیم و اجازه میدیم که نیم ساعت با حرارت کم بپزه. دقت کنید بعد از نیم ساعت حتما پشت رو بشن و سمت دوم هم به مدت نیم ساعت مجدد بپزه. حالا که هر 2 طرف مرغمون کاملا مغز پخت شده و مایمون به روغن افتاده و جو افتاده مقدار زعفرون دم کرده هم اضافه میکنیم. چون معجونمون خیلی ترش و ملس شده میتونید به اندازه 1 قاشق شکر اضافه کنید که البته شکر کاملا اختیاریه. انار دون کرده 5 الی 6 قاشق. دوستان عزیزم برای ریختن انار حتما حرارت کم باشه و فقط به اندازه 5 دقیقه بپزه. درب تابه هم نذارید، فقط باز باشه و با همین سرعت بپزه تا انارمون تغییر رنگ نده و سفید نشه. غذای خوشمزه ما آماده است. نوش جان. یک دستورالعمل خوشمزه مخصوص شب یلدا. واقعا این غذا بی‌نظیره. یعنی 1 بار درستش کنین با آسون ترین و کمترین مواد میتونین تو خونه خوشمزه ترین غذا رو برای خانواده شب یلدا سرو کنین. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. دوستان عزیزم عضویت در این کانال کاملا رایگانه. اگر سوالی دارید حتما بپرسید، پاسختون رو خواهم داد. و اگر این ویدیو رو دوست داشتید میتونید لایک کنید. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین خیلی ممنونم ازتون
و امیدوارم که از این غذای خوشمزه لذت کافی رو برده باشین و برای خانواده سرو کنید. شما فقط رنگ این غذای خوشمزه رو ببین، از عطرش که دیگه چیزی نگم. لطفاً زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر زودتر از بقیه بتونید فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.